چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. سوال و جواب‌های مربوط به 2024 یکم عجیب شد، به خاطر اینکه بیشتر سوال‌ها رو در لحظه داشتم مثلا جواب میدادم یا اصلا بعضیاشون رو خودم از دل یه بحث بیرون میکشیدم. برای همین اصلا می‌خواستم اول کنسلش کنم که دیدم نه، بهتره تو چنل باشه، چون پیش اومده همیشه به خاطر پخش بودن چیزها نتونستم یکی رو راهی کنم سمت یه صحبتی که تیکه تیکه در پلتفرم‌های مختلف شده. پس اگه یه ویدیو باشه که بتونم بفرستمشون اون سمت، خب خوبه دیگه. من به مدت زمان ویدیو و اینکه چقدر بشه اهمیت نمیدم، پس اینکه جوابم چقدر کوتاه یا بلند باشه کاملا وابسته به اینه که در لحظه چقدر به نظرم جواب کافی یا چی یادم هست که اصلا بخوام جواب بدم. این چند وقت مریضم و تمام ویدیوهای آخر و مربوط به سال 24 رو توی این مریضیه دارم رکورد میکنم، چون هرچی وای میسم خوب نمیشه حالت و اینطوری هم که هیچ کاری هم نمیتونم بکنم. خیلی اصلا فاجعه است. متن ویدیو رو توی این حالت نوشتم و واقعا این سری جا نمیکشید، مغزه نمیکشید، یعنی این سری چیزا ممکنه جا بیفته اگه غلط داشته باشم به عمد نیست. و البته که فیکس بودم هم باز مثل همیشه قطعا خیلی چیزا جا میفته که میتونه بره سال بعد. صد البته که کسی تو کامنت چیزی بپرسه باز همونجا جواب میدم. سوالی که پرسیده شده رو متنشون رو صفحه میذارم که اگه به نظر اومد دارم راجع به چیزی دیگه صحبت میکنم بدونید هنوز در راستای همون چیزه. سوالی که پرسیده شده بود این بود که چرا واکترو میذاری. فکر کنم این سوالو میتونم یه تغییر ریز بدم و اینطوری کنم که چرا چنل اینطوریه، چون خیلی چیزا رو کنار هم و راحت تر میتونم جواب بدم. ببینید، من هر موقع یکی میگه چنلت مثل دفترچه خاطرات میمونه، همچین هم تعریف خوبی نمیبینمش. اینطوری نیستم که ایول هدفم رو به دست آوردم، دقیقاً همین کار میخواستم بکنم. الان چیزی که ارائه میده صرفاً موجب آرامش روانه برای بنده و آره حالت دفترچه خاطرات توری هم داره، ولی هدفم این نبوده که اینطور بشه. یه تفاوت ریزی برای شخص خود من داره. من اصلا کاری که با چنل کردم باعث شده حتی برای کسایی که بیشتر از 4-5 سال چنل دنبال میکنن یهو هیچی ساجست نشه و طرف پیام داده بعد 3 سال ویدیو گذاشتی، که اینطوری هم که من 7 ماه قبل رو دیلی داشتم میذاشتم ویدیو. این یه مورد چون تگش به چیزایی که نگاه میکنی خورده ساجست کرده احتمالاً. حتی از این بعدم میاد که وقتی یکی باهم صحبت میکنه انگار داره با من 3-4 سال پیش صحبت میکنه و قشنگ اینو حس میکنم. حرفم اینه به شدت سخت کردم کارو برای همه، دسترس‌پذیری رو خیلی کم کردم ولی برای خودم خیلی زیاد، یعنی برای خودم خیلی راحت کردم. توضیح‌های زیادی میشه داد در رابطه با چیزای خیلی زیادی، مخصوصا اینکه یه بازه زمانی 5 ساله فقط تو یوتیوب و فضای خارج از اون هم قطعا تاثیرگذار بوده توی این مسیر. و صرفا میتونم خلاصه کنم به این که اگر یک هرمی وجود داره که چیزها بازم در هر صورت درش تغییر پیدا میکنن، یک سری چیزا میتونن ثابت باشن و همیشه بودن. مثلا اینکه آقا اولویت توی این هرم با مخاطب و کانتنت ساختنه یا اینکه تخلیه ذهنی و آرامش روان. و بعد قضیه مهسا امینی بهترین راه حلی که من پیدا کردم و دیگه انقدر انجامش دادم که حتی بعضی موقع یادم میره این راه حلم بود و یهو میزنه به کلم که تغییرش بدم، اینطوری شدن چنل بود که اتفاقا توی این 1-2 سال اخیر چند باری هم سعی کردم چیزا رو باز تغییر بدم و یهو یادم افتاده که آقا این همون راه حلت این بود، تو این مسیر رو طی کردی و فعلا نمیتونم و فعلا وقتش نیست. شاید به نظرتون جواب کامل و مستقیمی نبوده باشه، به نظرم اوکی اونقدر که باید گفتم. چون یه باگ دیگه‌ای که همیشه در صحبت ها هست و ما بین حرفام گفتم اینه که اگه من به شما بگم که باور دارم 2+2=5، شما همیشه همچین چیزی رو از من به یاد خواهید داشت تا جایی که بحث این مسئله به خصوص دوباره بشه. چه من توی اون بازه تفکرم نسبت به اون چیز عوض کرده باشم، چه نه، چه 2 روز یه همچین فکری رو میکردم، چه 2 سال، تا موقعی که اون بحث دوباره نشه شما یه قری همچین تصوری داشته باشی. سوال و جواب هم یک سری جا همینه. جوابی که من میدم یک سری جا به نظر من پوینتلس یه سری جاها، با اینکه حقیقت در لحظه اونه، چون پس فردا ممکنه نظر دیگه ای داشته باشم. برای همین یه سری چیزا رو مثلا اینجوریه که اینو اونقدر نیاز نمیبینم الان میخوام مثلا تو ویدیو بگم. و از اون طرف خب به عنوان آدمی که راجع به 1000 تا چیز صحبت میکنه، بعد بدونید که راجع به 10,000 تا چیز هم صحبت نمیکنه و راجع به اون 1000 تا چیز چقدر مگه فرصت میشه هر کدومو دوباره بحثشو تکرار کنم و بگم آقا من سایدم رو نسبت به این چیز عوض کردم. خلاصه که هر جا حس میکنم صحبتام میخواد به این سمت از فرموله بره یا این چیزی که شرح دادم، سعی میکنم تا حدی دست بکشم وابسته به موقعیت، سواله و همه چیزایی که میگم به خصوص در جواب این یک سوالی که یکم تغییرش هم دادم نیست. دارم سعی میکنم از جلوگیری تکرار سوال و جواب هم پیشگیری کنم. اگه بتونم چند تا چیز همزمان به دست بیارم که خب عالی میشه دیگه، یعنی چند تا چیز پشت سرم توضیح بدم که حس کنم که یک
جواب کاملی داره میده یا یک سری سوال دوباره درست نمیکنه و برم سراغ سوالای بعدی. مثلا میگم یه دلیل دیگه که چنل اینطوریه اینه که اگه یک سری پله رو تصور کنیم که پله دانشه و باید از اون به ترتیب بالا رفت و به ترتیب بالا رفتن هم درک بهتری از اون چیز میده، هم راحت‌تر میشه به بقیه شرحش داد یا راحت‌تر میشه حداقل دستشون رو گرفت. خب من تو این پلا ریدم، یعنی اون شکل یادگیری من و پیچیدگی چیزها خودش رو همیشه تو کار نشون میده که چقدر بد دارم این سری چیزا رو توضیح میدم، چون به محض اینکه میخوام پله به پله بچینم چیزها رو، اینطوریم که نه، من این توهین رو به خودم و مخاطب هیچ کی اصلا نمیکنم و اگه بلد نیستم اداشو در نمیارم. من درسته که پله دهمم و هیچ کدوم از پلا به هم کانک نیست و درست قدم بر نداشتم، ولی اون پله دهمو من فقط میدونم و فقط راجع به همون میتونم نهایت صحبت کنم. نتیجه میشه که اگه من بخوام یه سری ویدیو بدم باید کلی وقت بذارم و یاد بگیرم. نتیجه این چیز فکر کنم میشد باز زمانی 2022 تا اواخر 2023 فکر کنم که راجع به هر چیزی می‌خواستم صحبت کنم میشستم حداقل 30 تا ویدیو مختلف می‌دیدم و اگه به دست نوشته و مقاله این چیزا هم میرسیدم که اینطوری بودم که آقا چه بهتر، عالی. و این قضیه خیلی من آزار میداد، چون این دفعه اگه درست مثلا داشتم یاد میگرفتم باز نمیتونستم اون 50 ساعت حالا هر چقدر تحقیق و همه چی رو تو ویدیو پیاده کنم و باز پله به پله دست کسی رو بگیرم، چون برعکس پیچیده تر میشد. اینطوری بود که اوکی خب تو الان 100 تا موضوع مختلف هستش که اینا رو بخوای پله به پله بچینی برای یک ویدیو چند ساعت میخوای صحبت کنی؟ آیا بهتر نیست این 50 تا پله 100 تا پله رو هر کدوم بکنی یه ویدیو؟ اصلا میتونی این کارو بکنی؟ و این قضیه خیلی منو آزار میداد، چون اوکی درست که داشتم بهتر و افیشنت تر یاد میگرفتم ولی نمیتونستم این کارو بکنم، پس بازم به هم ریخته نمیشد. سعی کردم شکل به هم ریختگیش رو عوض کنم یا حتی شکل یادگیریم رو. هر اثری که تجربه میکردم از یه تایم به بعد اینطوری بودم که اوکی نسبت به اینکه چقدر دوستش دارم یا حتی بدم اومده و اون چیزی که بدم میادم اوکی بفهمم چرا بدم اومده، چرا خوشم نیومده. اتفاقا این سه جا خودم زیر سوال میبرم یا با خودم مثل یک چیز تحقیقاتی برخورد میکنم که اوکی رو خودت مانور بده، ببین چرا از این چیز خوشت نیومده، چی باعث شده خوشت نیاد، چی باعث شده همچین نظری بدی، چی باعث شده همچین واکنشی ازت بگیره، تا مثلا به یه سری جوابا برسم. هنوزم باز یه مقدار اون به هم ریختگی رو تو خودش می‌داشت، ولی اینطوری بودم که اوکی من در رابطه با اون چیزی که بدم اومده یا خوشم اومده میرم اون چیز به خصوص رو یاد میگیرم. درسته که من تو کتم نمیره به یک سری چیزا اشاره نکنم، پس بهتره شاید یه سری چیزا رو در حد اشاره نگه دارم. مثلا سر وینلند بهترین مثالشه که یک جا فقط دارم یک سری تک کلمه و سرتیتر میگم، هیچ یهو دو تا کتاب هم معرفی میکنم فکر کنم که برید ببینید اون بخش رو توش نگه داشتم و بعد راجع به تجربه یا چیزای دیگه صحبت میکردم. این فرانکشتاینی بودن ویدیو رو هنوز نتونستم تو اکثر موقع درست کنم که خب باز همینم دلایل زیادی داره که همشو نمیگم، ولی یکیش که همین جلوتر گفتم این بود که هیچ وقت تو ذهنم نمیگنجید توانایی اینو داشته باشم که مثلا 50 تا ویدیو درست کنم راجع به چیزهای مختلف تو یک اثر یا تو یک مدیوم. آقا مثلا قاب بندی در سینما، کات زدن تو سینما، صدا در سینما، موزیک فلان فلان فلان، اینا رو جدا درست کنم و هر کدوم از اینا اینقدر کامل باشن و مثالهای مختلفی تو خودشون داشته باشن که تو اثرهای مختلف بتونم به اونا اشاره کنم. یا نه مثلا اینو مثلا من یه سری خیلی بیشتر دوست دارم دیگه، موزیک توی آرمورد کور 6، موزیک توی الدن رینگ، یعنی راجع به موزیک صحبت کنی به کمک اون اثر با اون اثر و اصلا با همون. و این نتونستن ویدیو درست نکردنم به خاطر این نبود که مثلا چه بدونم بارها خب سر آرکین مثال زدم، اینطوری نبود که چنل نمیخواستم مثلا آرکین اونلی بشه یا نمیتونستم اونقدر دور دست نگاه کنم، نه اتفاقا برعکس یه چیز دیگه بود. میدونستم که چقدر از تجربه خیلی چیزا و یادگیری عقبم و این گاو بودن بنده به من اجازه نمیداد که اصلا بخوام دست ببرم تو تولید یک سری محتواها و این باعث میشد که خب اون شکل محتوا ساختن و همه اینا تغییر پیدا کنه، یادگیری و همه اینا. و دقت کنید در تولید محتوا مثلا من یاد گرفتن خودم و اینطوری نبودم که اونو بپیچونم فقط پشت سرم محتوا مصرف کنم، چون من همچین خطایی رو قبلا داشتم، نمیخوام دوباره این اشتباه رو بکنم. قبل تر از زمان یوتیوب شاید حتی یا اوایل یوتیوب نمیدونم بعد چه کنم، حقیقتا مطمئن نیستم. من اینطوری بودم که اوکی این اثر رو تجربه نکردم پس ریدم، پس میگم تجربه کردم تا دفعه بعدی که بخوام با طرف صحبت کنم مثلا انقدر سری میرم تجربه کنم یا هم چی راجعش میخونم که کم نیارم تا بتونم 4 تا زر بزنم و رفتم با سطح دانش و جایگاه اجتماعی این حرفا. بیشتر میگم برمیگرده به چیزای اجتماعی این حرفا که الان مهم نیست، شاید بعداً تعریف کردم، مخصوصا که تو ذهنم بود این قضیه رو واقعا یه ویدیو جدا بکنم. نکته اینه
اینه که الان برام مهم نیست تجربه یک اثر چقدر طول میکشه یا اون پروسه یاد گرفتن و ایناش. البته اگه چیزی برای یاد گرفتن باشه که هر اثر داره ها، ولی خب گفتم یکم سوا میکنم که حداقل اون وقتی که میذارم یکم خوشایندتر باشه. الان مثلا اون نتیجه که گرفتم اینطوری که آقا چجوری بگم، نمیدونم، تجربه‌ای که با اثر دارم و ترجیح میدم ویدیو کنم. خب اگر دارم یه چیزی ازش یاد میگیرم، نمیام اون چیزی که یاد گرفتم رو ویدیو کنم. مثلا این خب راه حل هایی بود که واسه من قضیه راحت تر میکنه دیگه. اون چیزایی که یاد گرفتم رو یا قراره یاد بگیرم رو بهشون اشاره میکنم، یه سری مسیر میدم، خط میدم. آقا من با این اثر درگیر چنین چیزهایی شدم. تجربه احساسی، اون ایموشنال پرسپکتیوی که من با این اثر داشتم و اون پروسه فکریم با کل این اثر این بوده و درسته که این پیچیده است و بازم به هم ریختگی توش داره، ولی به هم ریختگیش مثلا منطقی تره. گرفتی چی شد؟ چون مثلا من 2 سال پیش اینطوری بودم که نه، من واقعا می‌خواستم یه استراکچری بچینم، بگم اینطوری باشم که آقا یک سری خب پله وجود دارد دیگه، من این پله ها رو به ترتیب مخاطب باید باش بیارم بالا و اون دانشش رو مثلا برسونم به اون لولی که میخوام تا توی اون لول باهاش صحبت کنم، یا مثلا حالا یه پله با هم بریم جلوتر راجع به یه سری چیزا صحبت کنیم و اون استراکچر رو اونطوری به هم ریخته یا احمقانه خراب می‌کردم با دلایل مختلفی. الان اگه مثلا ویدیو به هم ریخته است یا مرتبه، مثلا اینطور نیستش که چرا این یه دونه ویدیو اینقدر مرتب اینقدر خوب در اومده، اون مسیری که داره طی می‌کنه ویدیو و صحبتی که داره راجع به فلان اثر می‌کنه، چرا یه ویدیو اینقدر به هم ریخته است. چون من این دفعه اینجوریام که اوکی اشکالی نداره، بخاطر اینکه من تجربه‌مو دارم شرح میدم. اون فرست ایمپرشن من، اون تجربه اولی که من دارم با این اثر این شکلی بوده، واقعا همینقدر مثلا منو به هم ریخته کرده، منو به هزار جا برده ذهنمو و ترجیح میدم حالا مثلا اینو سعی کنم یه مقدار مرتب چیز کنم. و همیشه به پروسه ساختن که میرسه کلی باید روش ور برم که راجع به چی صحبت کنم یا نکنم، مخصوصا که من خودم تو یک چیز اسپسیفیک دست نذاشتم تو زندگی تا تهش برم و اینو همیشه گفتم دیگه که اگرم جنرالیست و سیکره حاجی اینطوری که هر چی باشه بذار جلوم، من دوست دارم راجع به چیزای مختلف یاد بگیرم، چیزی که جلو من رو دوست دارم راجعش یاد بگیرم. یعنی حتی اگه راه حل یک کلمه این باشه که خب چیزی که دانشش رو داری راجع بهش صحبت کن. من درس خوندنم هم همینطوری بود، اصلا کل زندگیم همینه، اصلا من نمیتونم یه سری مدیوم ها رو از زندگیم حذف کنم. هر چیزایی که راجع بهشون یاد گرفتم اینجوری هم که آقا من کتابی که رفتم خواستم پیدا کنم بخونم و که کدوم آدما تونستن مولتی تاسک کنن و تو چند تا چیز همزمان خوب باشن یا 10 تا کارو با هم بکنن. و الان مثلا میگم بحث تخصص باشه و که گرافیک دیزاین و تصویرسازی و مدل سازی تا حتی خود بازی سازی و یو آی چیزای مربوطه بهش، ولی بازم اینطوری نبوده که به اینا محدود شه. مثلا من بازی دوست دارم، اوکی خب بازی سازی شامل چی میشه؟ باز همون خب جلوه ویژه داره، مدل سازی رو داره، دوبله رو حتی داره، موزیک رو داره، پس بذار برم اینا رو مثلا یاد بگیرم. بارها تلاش کردم خوانندگی دوبله رو امتحان کنم، وکالیست فلان. حالا اوکی بعضیش دلایل مختلفی داشته، فقط برای بازی نبوده، ولی حرفم اینه که چطور همیشه میگم آقا این پکیج رو من دوست دارم یه سری جاها، نه یک چیز به خصوص رو. اکثر جاها اون شکل یادگیری منم یا اون چیزی که بهش اهمیت میدم دقیقاً همینه. سعی میکنم تا اون جایی که میشه راجع به چیزا یاد بگیرم. یه اثری مثل بلادبورن من هول میده به سمت این که من راجع به سرجری بخونم، راجع به چیزای این شکلی بخونم که اصلا خب فاکینگ یه سری جا بهش میگن کرست نالج، نه حالا اون چیز سرجری و اینجور چیزا، اصلا اطلاعاتی که شاید به دردت نخوره هیچ، ولی من لذت میبرم و اون چیزی که لذت میبرم رو ایمپرس میکنم قطعا. چرا که نه، قطعا باز اون هرم هست و یک سری چیزها واسم اولویت داره، ولی خب اینطوریه دیگه. و اینم بگم اینطوری نیستش که چون نمیدونم میخوام چی کار کنم تو زندگیم همه چیز رو انگولک میکنم، با اون دید سراغ چیزها نمیرم، هرچند که این کارو کردم و اتفاقا به همه پیشنهاد میکنم که آقا تو چیزای مختلف رو باید امتحان کنی دیگه، همه چی اینقدر انگولک کنی تو ببینید فلان چیزو انقدر دوست داری که پیشو بگیری. بر من اون اولویت عشق به یادگیری و فهم این که من گاو بودم و تلاش بنده در همین راستاست که باز نشأت میگیره از بچگی و حتی چیزی مربوط به بازی هم نمیشه، به خاطر اون سبک زندگی و چیزای این شکلی. من اینطوری بودم که آقا من I can't stop learning، من باید بیشتر بفهمم، من بیشتر یاد بگیرم و لذت میبرم از این قضیه، نه به خاطر اینکه مثلا سوشال استاتی و فلان. این درگیری های اجتماعی و روانی و خب مشخصا تو بازی مختلف داشتم، بچه بودم و احمق، ولی اینطوری هم که آقا من هیچی نمیدونم، هیچی بلد نیستم، هیچی، صفرم، گاوم. خب پس بیشتر زور میزنم چیزهای مختلف یاد بگیرم و ویدیوام چون شرح مسیریه که دارم طی میکنم، به قول بچه‌ها دفتر خاطراته، این چیزها رو بعضی موقع خودش شامل میشه دیگه. خیلی چیزا رو باز نمیگم، ولی خب همین الان به خودم اومدم دیدم به طرز جالبی
انگار اون سوال اولیه رو پیچوندم، یعنی به خیلی چیزایی دارم راجع بهشون صحبت میکنم که به نظر میاد مرتبط نیست، اما فکر میکنم اتفاقا بذارم این بخشا رو بمونه، چون دقیقا نشون میده چرا اینطوری میشه، دقیقا نشون میده که آقا پشت سوال ساده چه جوابی هستش که من یه سری کار رو دارم میکنم. که میگم آقا ویو رو ولش کن، الان من یوتیوبم به من بگن فلان کارو بکنی فردا موفق میشه و اینقدر پول در میاره، ولی مثلا این مسیر یا گیری رو از دست میدی و فرصتی تغییر نداری، میگم یه سری محدودیت ها روش بذاری دیگه، چون یه نفر ممکنه بگه نه آقا تو پول در بیار بعدش خب برو اون کاری که میخوای بکن. من میگم نه آقا نمیخوام، خب این کاری که دارم میکنم اون آرامش روانه رو داره میده و لذت هم دارم میارم از اینکه چیزهای مختلف دارم یاد میگیرم توی این وضعیت مزخرف. حالا هرچند که باز طبق تئوری‌های مختلف از افراد مختلف اینجوری که بازم دوباره یه هرمی هست، تو اول باید نون شبتو در بیاری، بعد مثلا این هرم هر چی میره بالاتر بعد برسه به خودآگاهی و یادگیری و این حرفا و ساخت هنر و دیگه اوناش حالا دیگه بمانن، هر کدوم از ما یه ورد ویوی داریم. خلاصه من نمیگم حالا پشت هر تامنیل، نمیگم پشت هر کلمه، پشت هر متن، پشت هر تصمیم و هر کاری که میکنم یه تفکر و تصمیمی هست، ولی اکثر موقع اینطوری نیستش که از خواب پاشم و در لحظه چرت و پرت بگم بعدش برم پی کار و زندگیم. یوتیوب سایت هابی یا سایت جاب من نیست، عملاً کل زندگیمو گرفته، ولی این شکلی که الان هست خیلی منو تو شرایط بهتری میذاره از خیلی منظرها. میدونم این مقدار طولانی شد، ولی این جواب یه سوال نبود، یعنی یه بحثی بود با حداقل 10 تا آدم مختلف من انگار الان دارم میکنم و 12 تا سوال متفاوت همزمان داشتم جواب میدادم به واسطه یه چیزایی که از من پرسیده شد و بحثایی که کردیم. از سختتون مریضی امیدوارم که اونقدر اذیت نشید، مخصوصا که میفهمم دارم کلمات اشتباه میگم، میفهمم دارم گیج میزنم، حتی ممکنه سه جمله جا بندازم ولی اون قطعا نمیفهمم، ولی دارم تمام تلاشمو میکنم و یه ذره طول کشید تا خوب شم. این تو کتم نرفت دیگه، یه ذره تو کتم نرفت. بازم ویدئوی فلان چیز رو میذاری؟ فعلا نه، فلان چیز یا خیلی چیزها رو به مرور زمان درست میکنم. قبلا اینطوری بودم که هرچی تو ذهنمه درست میکنم تا هرچی که بحثش داغ‌تره و این باعث میشد بعد 2 سال به یک سری نوشته ها میرسیدم که میدم این صحبت الان زدنش خیلی بیفایده است، به خاطر اینکه صحبت خوبی باشه حتی اگه یه چیز محدود به زمانه، باید توی اون بازه زمانی درستشون حرفو بزنی. پس یکم اپروچم به نسبت چیزها رو یکم میخوام عوض کنم. چیزایی که به نظرم یکم محدود به زمانه یا عقب نیفته بهتره یا چون راحت تره یا هر دلیلی که پشتش هست و حالا برای منم راحت تره، چون یه سری چیزا بازم ترندیه ولی نمیتونم. اول اونا رو درست میکنم و یک سری چیزا رو صرفا میتونم بگم هر چقدر عقب بیفته کنار نمیذارم و انجامشون میدم بالاخره و بارها خودم رو هم در این قضیه ثابت کردم. کارهایی که باید 3 سال پیش انجام میدم و گفته بودم رو مهم برای من اینه که انجام دادم. آره یه سری جا اذیت میکنه که یه سری چیزا وقتی تنور داغه نچسبوندم، مثلا خب الان نکات اکت 3 آرکین خیلی الان میچسبه که بذاری، نه مثلا 2-3 ماه دیگه، ولی به نظر من این چیز محدود به زمان نیست. خب یه سری جاها اون شکلی که من به قضیه نگاه میکنم و اون نظر من هم تأثیر میذاره. مثلا ملت اینطوریه که خب آرکین الان ترنده، من اینطوریم که آره ولی مثلا این چیز محدود به زمان نیست و اوکیه دیگه. خودم هم گفتم دیگه آره درسته، یک سری چیزا در بازه زمانی خودش خیلی تاثیرگذارتر میتونن باشن، چون بخش تولید محتوا چه مصرفش، ولی خب یه سری جا باید بپذیر که واقعا نمیرسه و همینطورش هم میگم تو 2 سال گذشته من فقط دنبال راه حل‌های مختلفم که یک سری چیزا راحت‌تر کنم و برعکس مخاطب که نمیخواد تا میام عوض کنم میبینم چقدر کار سنگین میشه و میگم اوکی ولش کن، چیکار کنم، مخاطب نگاه نکنه، من نمیتونم، از توانم بر نمیاد اصلا. یکی دیگه بچه‌ها پرسیده که چرا انبار میکنی، مثلا گیم میخری انبار میکنی، کل چیز میز به لیست اضافه میکنی ولی مثلا سراغشون نمیری. من خودم قبول دارم که اکثر آدم‌ها اینجورین و یه لیستی رو جمع میکنن بازم میرن کاری که خودشون میخوان رو میکنن و یا اصلا همون کارم نمیکنن، یعنی فقط یه لیست جمع میکنن و هیچ کاری نمیکنن. ولی سر من کامان دود 24 درگیر محتوام، حالا چه ساختش باشه چه به شکل مختلف مصرفش باشه، من دیگه واقعا یه سری جا حتی نمیکشم، دارم میگم اتفاقا دارم کم میارم و نمیرسم. یعنی شاید حالا به چشم بعضی خیلی بیاد که وای تو 3 ماه 40 تا گیم رفتی دیگه، بس مثلا 20 تا گیم رفتی، یا تو اصلا تو یه سال تو بگو 10 تا گیم رفتی، خب بازم اوکیه. من این شیرم نه، واقعا من توی این چند سال اخیر
یک بار نشده هنوز به اون سطح و لولی که میخوام برسم توی اون تجربه محتوا که صرفاً تموم نکنم. متنفرم از این قضیه، وقت بذارم برای اون چیز و مثلا وقت بگذارونم دیگه. و نه، من هیچ گیمی رو نخریدم که نخوام برم. چرت گفتم. همون بین 100 تا 200 گیم اولی که خریدم 50 60 تاش گیمایی بود که از قبل رفتم و میدونستم نمیخوام برم یا مثلا بعدن شاید دوباره برم. ولی خب همون بعد از اون من هیچی نخریدم که بگم نمیخوام برم. هیچ وقت اینطوری نبوده و نخواهد بود. برای من واقعا هر چقدرم دارم محتوا مصرف میکنم و به چشم بعضی خیلیه، بر من هیچیه، به خاطر اینکه من به شدت تو بازی کردن یه چیزا کند عمل میکنم و اون کند عمل کردنه به خاطر نیستش که مثلا دستم تندی نیست، به خاطر اینکه نه، تو محیط میچرخم. آقا این بازی اوکی، همون قضیه چیز دیگه، از این فیلم ساوند افکت یاد بگیرم، از این بازی راجع به آرکیتکچر یاد بگیرم، از این بازی راجع به فلان یاد بگیرم و فقط چیزایی رو خیلی زود تمام میکنم که تمومم میکنم، که مثلا بدم میاد و مثلا نمیخوام اونقدر بهش توجه کنم، تموم میکنم که ببینم شاید آقا مثلا یه جا منو گرفت یا حداقل تجربه کلی ازش داشته باشم که با اون تجربه کلی بتونم بعداً بیشتر واسش وقت بذارم، که همون قضیه که چرا بدم اومد و این حرفا. چنل انگلیسی چرا نمیزنی؟ سر این قضیه جوابش یه بخشی باز برمیگرده به آرامش روان و تمام صحبتایی که جلوتر کردم. یه بخش دیگهش برمیگرده به اینکه چون من بارها گفتم نه زبان فارسی خوبی دارم نه انگلیسی، همین باعث میشه که اینجا انقدر میکس صحبت کنم. البته که خب تاثیر اون محتوایی که دارم مصرف میکنم و فقط خارجی هم هست، ولی خب تو 3-4 سال اخیر شاید حتی بیشتر هم فقط تو ویدیو پیکایون دریمز انگلیسی صحبت کردم، یعنی اسپیکینگ هم صفر. کار سخت‌تری داره برای شخص من، هرچند که بدم نمیاد. یا راه حلی تو ذهنم هست، احتمالاً کار خیلی راحت‌تر کنه اگه بتونم اونطوری انجام میدم، که حالا AI هم نیست، چون AI هیچ کمکی نکرد و فقط هم بدتر میکنه قضیه رو. چون من حتی گرامرلی هم میدم مثلا متنو اصلاح میکنه، یه سری جا خب نمیفهمم درست اصلاح کرده یا نه، و این نفهمیدنه خب بده دیگه. من مثلا بدم به یک آدم، به یک دوستی چیزی بدم که یک وقتی مزون بگیرم که حالا یه ویدیو بذارم. یه مقدارم حالا آخرین دلیلی که داشتم و منتظرشم که ببینم این قابلیت دوبل یوتیوب بیاد، ببینم چطور کار میکنه، چی میشه. من اگه بتونم 2 تا چنل نزنم یا چنل خودم رو فول انگلیسی کنم که بشه 2 زبانه، مین انگلیسی بعد فارسی، اونجوری مثلا خیلی بهتر میشه که ویدیو قدیمی هم مثلا تازه تو ذهنم هست دوبله کنم یا دوباره بسازم. حالا یه مقدار این قضیه کم از اون چیزایی که باید ببینیم چی میشه است و تنظیم کردن خودم با شرایط، ولی در رابطه با تمرین این چیزا صبر نمیکنم، فرصت کردنی سعی میکنم اسپیکینگم رو بهتر کنم تا بعد برم سراغ نوشتن و چیزای دیگه. واقعا برام سواله که چطور میتونی به این همه چیزهای مختلف برسی. واقعا نمیتونم. خوابم به شدت زیاد شده سال اخیر و زمان خیلی کم دارم و نمیخوام اینطوری جواب بدم که جنرالیست یا سیکر باشی حل میشه حاجی جان. اتفاقا میخوام یه جواب به نسبت متفاوت بدم به همش که باز اون تعریف چیزا، ولی خب اگه میتونی با قضیه خوب نبودن تو هیچی اوکی باشی that's how you do it. و شاید چند نفری که الان تو ذهنم هست و این بحثا رو کردیم قبلا باز به هم بگن گوه میخوری و ما میدونیم یک سری جا اسکیل کار چقدره، ولی خب صرفا میتونم بگم کلمه خوب تداعی نمیکنه چیزی که میخوام رو. منظورم خیلی خیلی خوبه و دیگه بحث ساختن هم نیست، حتی اصلا داشتن اطلاعات صرفا نسبت به یک اثر، به خصوص یک مدیوم که آقا من توی این مصرف محتوا خیلی مخاطب خوبیم، خیلی میدونم راجع به چیزی که دارم مصرف میکنم، این اثر به خصوص، این مدیومه به خصوص. من یه سر جا با این قضیه مشکلی ندارم دیگه، نمیخوام به لولی برسه که فقط مصرف کننده خالی باشم هیچ وقت. خیلی وقت تو ذهنم هر قدم سخت که اون سخت نیست، ولی خب هر قدمی که میتونم رو برمیدارم که مخاطب خوبی باشم، ولی خب میگم دیگه اینطوری انجامش میدید. به علاوه این که دیگه عادت کردم، یعنی کسالم در میره. درسته که یه اثر ممکنه تجربه کنم و یه ماه بعدش رو کامل بهش بسپرم، ولی بعضی اثر این اجازه رو بهم نمیدن و حتی خوبم نیستن دیگه. نتیجه میشه چی؟ یه هفته هیچ کاری نکنم کسالم در میره که چرا هیچ کاری نمیکنی، و خب نتیجهش میشه این. یه سری جاها مثل چیز دیگه، مثل گیم فایتینگ یا گیم‌های کامپتیتیویه که مثلا بعضی موقع بحثش میشه که آقا تو چرا تو هیچ کدوم اون کامیت صد خودتو ندادی؟ خب شده صد خودم رو هم بدم هم، ولی الان اینطوری هم که جدا از این که حالا enjoy being noob it only happens once و این حرفا، اوکی آقا من همینجوری I'm having fun
و اگه صد خودم رو کامیت کنم به یه چیزی، خب مشخصا تایم خیلی زیادی رو ازم میگیره و نمیتونم به خیلی چیز دیگه برسم. یعنی دو تا چهار تا ساده است مثلا برای من. چرا یه موقع‌هایی فقط تعریف میکنی؟ نه، یه موقعی اثر بد زیاد تجربه میکنم، یه موقعی اثر خوب، یه موقعی میکس یا ترکیب همه اینا. اگه 10 تا اثر خوب تجربه کنم نمیام اگه یکی بدتر بگم که گفته باشم صرفا و سوا کنم. قطعا که یکی دوتاش رو از همه بیشتر دوست داشتم و همونطور که تو طول سال میبینید از شاید 200-300 تا اثر من 10 تا اثر در بیارم که خیلی دوست داشته بوده باشم و شخصا به من خیلی بخوره. ولی نمیام الکی بد بگم، مخصوصا اگه نمیفهمم که مثلا بد گفته باشن، یا واقعا بدم بیاد، یا بعضی موقع میگم که بدم اومده ولی نمیفهمم، بعدم میفهمم که با چیز خوبی طرف بودم. پس آره، اگه یک سال فقط دارم مثلا خوب تجربه میکنم به همش میگم خوبه، و اگه دیدم کسخلم داره در میره و از یه طرف دیگه دارم میفتم به یه چیز خوب دارم میگم بد، چون صرفا مثلا مثل اینا شدم که فقط شاهکار تجربه میکنم، برای همین دیگه درکی از خیلی خوب و این حرفا ندارم. یه چند تا اثر بدم تجربه میکنم که کانترست درستی داشته باشم از یه چیز خوب که آقا اصلا اوکی این کلیشه‌ایه ولی خوبه. و در هر صورت نگه داشتن تعادل سخته، خیلی سخته و منم از دستم در میره. سعی میکنم دقت کنم، توجه کنم به این چیزا، واسه مهمه که خب سعی میکنم اهمیت بدم و توجه کنم. و اگه بگیم دلیل داره، مثلا همینه که گفتم که آقا من اثر خوبو میگم اثر خوبه، تموم شد. میگم آقا سیتیزن کین فلان فیلم یک اثر خوب است، یک اثر خیلی خوب است، من کارگردانش و حرفاشو نشستم دنبال کردم، کلی چیز ازش خوندم، ولی اثر من نیست، دوست ندارم. ولی چون من دوست ندارم مساوی با بد نیست. نمیام بگم بده. اگه بده به نظر من، چرا بده؟ همین رو سعی میکنم بگم. یعنی مثلا توی ویدیو بالات رو هم اگه شما برید نگاه کنید، من همیشه از بالات رو تعریف کردم، تو ویدیو هم تعریف کردم دیزاینی خوبه، ولی دیزاینی بده برای من، برای یه آدمی مثل من این بازی بده، اصلا داره اذیتم میکنه. و تا وقتی بتونم این تعادل رو نگه دارم برای من کافیه که به یه چیز خوب نگم بد. آقا نظرم اینه، اصلا این اثر به نظر من بده، تموم شد. اصلا به نظر من بده، حتی اون الگوریتماش هم بده، حتی ساختارش هم بده. حتی اگه ملت میگن خوبه، من قبول ندارم خوبه. حرفم اینه که اون نظر کالکتیو مردم رو در نظر نمیگیرم یا کریتیک ها رو، تحقیقم رو میکنم و بازم حتی ممکنه با اون تحقیق بگم اون چیز بده به نظرم، تموم شد. به همین سادگیه، چون من قرار نیست منتقد باشم که مثلا فیر چیز کنم، نقد کنم اون اثر رو. و همیشه برام خنده داره که مثلا ملت فشاری میشن از این که چرا مثلا به بتمن گفتی 8 از 10، مثلا چرا اینو دوست نداری، هر کی اینو دوست نداره باید بره صد لاشخال، باید بره بمیره. و اینجوری هم که خیلی خنده داری حاجی. مثلا من 2000 تا اثر تجربه کردم، از 2000 تا خیلی عضو میخوام که 200 تا یا حالا 1800 تا اصلا هر رقمی دوست نداشتم. بابا ببخشید دیگه چیکار کنم، خیلی عضو میخوام. ای بابا، همون قضیه دیکتاتوری نیست و این حرفاست و اصلا درک از این که ابجکتیولی چی خوبه، چطور خوبه و آیا یک چیزی ابجکتیولی خوبه ما از چیش به خصوص خوشمون میاد. تو از پروسه ساختن خوشت میاد، لذت میبری که باعث بشه بگی این چیز خوبه و ازش تعریف کنی، از چیش خوشت میاد که بگی خوب. حالا چرا انقدر تو متن تشبیه میکنی و یک سری جاها میزنی توی فاز دیگه؟ فکر کنم همون بحث چیز دیگه. به شکل‌های مختلف این کانتو گرفتم که تو هیچی نمیفهمی، حتی نمیفهمی که نمیفهمی، فکر میکنی که میفهمی، تو هیچی حالیت نیست، فقط یه سری کلمات رو کنار هم داری قرار میدی. نمیگم که تو داری اینجوری میگی، منظورم اینه به شکل‌های مختلف این حرفو میزنم. تو یه سری کلماتی که هیچ درکی ازشون نداری و کنار هم داری قرار میدی و فکر میکنی مثلا خیلی خفنی، فاز شاعری گرفتی. جوابش واقعا اینجور چیزا نیست. یعنی یک بارم نشده اینجور چیزا احمقانه من به ذهنم برسه. این قضیه اینقدر احمقانه است که مثلا مثل قضیه چیزی میمونه وقتی میگن یه نفر انگلیسی صحبت میکنه که ادا بده، پوز بده، مثلا که من بلدم، واسم احمقانه است. اینجوری هم که چقدر اون آدمی که انگلیسی صحبت میکنه یا بین حرفاش انگلیسی میذاره که مثلا پوز بده، مثلا نو لایفه، چقدر احمقی که چرا اینجوری که چی. و چقدر حتی احمق‌تر اون کسی که مثلا کردیت میده به اون کسی که انگلیسی صحبت میکنه که وای تو چقدر خفن انگلیسی صحبت میکنه. یعنی جفت طرف قضیه احمق نگه برای همچین چیزی داره این کارو میکنه. یا حتی نفر سوم حتی چقدر احمقانه است که اصلا شاید حقیقت قضیه همچین چیزی نیست ولی همچین تئوریو تو ذهن خودش چیده. و راجع به این که من چرا یه سری متنا رو یه جوری می‌نویسم بحث‌های مختلفی هست. بازم میگم نمیگم تو اونجوری پرسیدی یا من دارم مثلا 5 تا بحث مختلفو به هم میچسبونم، سعی می‌کنم جواب همه‌شو بدم. جوابش خیلی ساده است، لذت میبرم. یا شاید من حالا سوالو درک نکردم یه سری جا،
ولی من قبلا هم گفتم یه سری جا تفریح هم شده دیدن ویدیو ریویو، مثلا یه سری خنده داره. من ویدیو سرگرم کننده توی کاتگوری اینترتینینگ واقعا نمیبینم، خیلی سخت میبینم. نه اینکه مثلا اینترتین نمیشم، با چیزهای دیگه اینترتین میشم. یه سری جا تفریح هم دیدن ویدیو ریویو و شنیدن نظر ملت نسبت به چیزهاست و لذت میبرم از شکل تعریف شخصی نسبت به چیزی که بعضی موقع حتی باعث میشه بگم شت، یه روز من از یه چیزی اینطوری تعریف میکنم که همچین حسی بده، این حسی رو که به من داد. شاید تو ترجمه یه سری جا بد میشه، شاید بگی یعنی چی ترجمه، به خاطر اینکه من یه سری جا مثلا یکو رو میدیدم یا رزبوتن یا یه سری یوتیوبر دیگه که مثلا خودم دوست دارم این حرفا، یه سری جمله رو میگفتن به نسبت یه سری گیما و من که این چقدر مثال بامزه‌ای بود، این چقدر مثال خوبی بود، این چقدر مثال قشنگی بود. برای من مثلا اینطوری نیستش که وقتی ترجمه میکنم تو فارسی نشینه. مثلا من اینطوری هم که خب مخاطب ایرانی نمیفهمه چون اصلا درکی مثلا از اون کانسپت یا چیزا نداره، چون صحبت این قضیه رو با سر رو میکردیم. برای من اینطوری که نه، من معنیشو کامل میفهمم، پس اوکی دیگه، به مخاطبم بگم میفهمه دارم چی کار میکنم، دارم این تشبیه رو میکنم که اون حسه رو تعریف کنم دیگه. یه سری جاها به خاطر اون قضیه است، یه سری جاها هم من به نظر مثلا یه سری کلمه ها مثلا یه سری معانی داره، یه وزنی داره که خب مشخصا نمیام اونا رو تعریف کنم. اون جاهایی که از خودم هم یه جمله در میارم، میام مثلا میگم آقا این بازی تو وقتی جلو میری مثل یک باد بهاری میزنه تو صورتت. خب مثلا یک باد بهاری واسه یه نفر شاید هیچ حسی نداشته باشه، مثلا من اینطوری باشه که مثلا جادویی که داره به صورتم میخوره و حس میکنم مثلا روح داره بهم میده. خب من وقتی دارم اونجوری بهش نگاه میکنم و دارم لذت میبرم از اون متنه دیگه، یه سری جاها حماقتم، یعنی اصلا شاید جواب سوال این نیست، یعنی به سادگی این که من یک احمقم و حتی اونقدر وقت نمیذارم که یه سری جاها چرک نویس متن‌هام رو درست کنم. و شما درست هر چیزی که میشنوید مثل 2020 تا 2022 اینا فل بداهه نیست، ولی فرقی هم نمیکنه، چون باز در لحظه هرچی نوشتم نهایت یک بار غلط هاشو اصلاح کنم، یه جمله بندیمو که اونا بعضی موقع حتی عوض میکنم خراب میشه برعکس، پس برای همینه که اینقدر بد در میاد. یعنی کمکی نمیکنم که مخاطب بگیره دارم چی کار میکنم و حتی اون کاری که دارم میکنم هم خیلی بد انجام میدم و پیش میاد دیگه. بعضی موقع حتی وقتی از متن میگذره خودم نمیفهمم چه گوهی نوشتم، یا حتی همون موقعی که نوشتم شروع به ضبط میکنم اینجوریام که وات، چون لحظه مثلا بعضی موقع توجه نکردم به اینکه آقا اون چیزی که تو ذهنت باعث شده ازش این متن در بیاد هم یکم شرح بده و بگو اوکیه این کارو بکنی. نمیگن لقمه گذاشتی دهن مخاطبت، نمیگن مثلا میمون فرض کردی مخاطبت تو بکن آقا این کارو. خب چون من یه سری خیلی بدم میاد از اینکه مخاطبو میمون فرض کنم. من هر کاری که تو ویدیو میکنم و اینو خیلی راحت میتونم از کلمه هر کاری استفاده کنم، هر کاری که خودم یک سری جا به عنوان مخاطب میکنم و انتظار دارم از یک ویدیو، یعنی مثلا من از پلیلیست‌های به هم ریخته و شلوغ بدم میاد اینجایی که من پلیلیستم مرتب میکنم، همون چیزی که بدم میاد انجام نمیدم، اون چیزی که خوشم میاد، اون شکلی که خودم یوتیوب مصرف میکنم. یه نفر تو یه ویدیو یوتیوب میبینم یارو تو 10 دقیقه 20 تا کلمه مختلف استفاده میکنه، من از طرف انتظار ندارم اون 20 تا کلمه رو حتی تو ویدیو دیگه بهم توضیح بده، من میرم خودم راجبشون میخونم یا یاد میگیرم. آره درسته که این یک سری کاری که من میکنم خیلی دیگه هاردکوره و اون انتظار از مخاطب داشتن بیش از حده، ولی خب خلاص یعنی کاش ادیتور متن داشتم، کاش 1000 تا همکار داشتم که این چیزها رو در من اصلاح میکردن به جای اینکه خودم چونامو جمع کنم. ولی آره من اون چیزی که خودم لذت میبرم رو دارم میمیک میکنم و سعی میکنم یه سری جا بهترش کنم و یه سری جا خودم رو توی اون چیز پیدا میکنم یا میذارم. یا دو حالت داره دیگه، یا من یک محتوایی رو پیدا میکنم که خودم رو نزدیک به اون میکنم، یک محتوایی پیدا میکنم که خیلی نزدیک به منه و من سعی میکنم باز توی این قضیه تعادلی داشته باشم، ولی خب نتیجه یه کار میفهمم کجا اذیتتون میکنه و دیگه دارم تمام دلیلاشو دارم بهتون میگم چرا اینجوریه دیگه. نظرت در رابطه با اورجینالیتی چیه؟ چرت خالص. مثلا اینکه چرا فل بداهه بودم و چرا یک سری چیزا رو اصرار داشتم بارها صحبت کردم. دیدم مثلا احمقانه است. اتفاقا هرچی کامیونیتی یه چیزی بزرگتر باشه تکرار حرفم قطعاً بیشتر توش دیده میشه. شما چطور میخواید چیز جدیدی بگی در رابطه با اثری که 100 میلیون مخاطب داره و 10 سال روش گذشته؟ قطعاً اون 100 میلیون مخاطب تخصص خیلی چیزا رو ندارن و اگه داشته باشن هم ممکنه توش محتوا ساز نباشن، مثل پلیری که آقا میگن مثلا بهترین اسنایپر یا بهترین با فلان کاراکتر، در صورتی که فراموش کنین اینو بگن که بهترین صرفا بین معروف ترین ها. این هم همونه. وقتی
100 میلیون آدم داریم راجع به یک سری چیز صحبت میکنیم، تکرار اجتناب ناپذیره و از شانس ممکنه یه بهترینی باشه که حالا محتوا سازم باشه و هر کدوم از ما حرف تکرار کنیم به اون لول نمیرسیم، تکرار همونه. و من اتفاقا اینطوری هم اگه یه جا اتفاقا اگه از یک نفر یه جمله بشنوم که دقیقاً اون چیزی که میخوام بگم و دقیقاً حس من رو شرح میده، همون رو تکرار میکنم. نمیام چیز دیگه ای بگم که به نظر بیاد حس دیگه ای داشتم یا حسم رو عوض کنم اگه مثلا میتونم جمله بهتر پیدا کنم یا نکنم. فعلا فکر میکنم به همین سادگی جوابش کافی باشه که احمقانه است، کل قضیه احمقانه است. کم کم دیگه به شدت رکورد داره سخت میشه، ولی دیگه آخرای ویدیو هم هستیم. چرا درآمد یوتیوبت رو فعال نمی‌کنی؟ چون قرار نیست درآمدی داشته باشه و به دردسرش به هیچ وجه نمیارزه. الان هر موقع میانگین ویدیو هر ویدیو شد 300 تا 500، اون موقع باز ارزش داره من اطلاعات و زندگی یک نفر دیگه تو خارج رو ازش بگیرم، مالیات هم به زندگیش اضافه کنم چون درآمدش بیشتر میشه، که بخوام خودم حالا مثلا یه قرون در بیارم یا زندگی رو سپری کنم. قطعا دلم میخواد درآمد داشته باشم از یوتیوبم، هرچند که از یه جا به بعد گفتم که اگه من یوتیوبم موفق نشه، اصلا این فکر رو من یه بار نشستم کردم، اوکی پس یوتیوب موفق نمیشه ولی بازم کل زندگی تو میگیرم، تو قراره همیشه همینطوری بمونی، چرا برفرض پول نتتو نداشته باشی و بازم میخوای یوتیوب انجام بدی، یا انجام میدی اگه موفق نشی؟ و جوابم آره بوده. خب و الان باز شاید بگیر مثلا خب یه سری جاهای حاجی تناقض هست تو حرفات که حاجی تو چجوری مثلا خب کل زندگی یوتیوب بعد مثلا 2 روز بیشتر وقت نمیذاری متن رو اوکی کنی؟ که میگم متوجه یه سری چیزای پارادوکسیکال یه سری جا هستن، ولی اون هیپوکریت بودن و دابل استاندارد نیستش. بحث چیزایی که دارم در نظر میگیرم و با تک تک ذرای وجودم بازم میدونم شرایطم اتفاقا همینطوری میمونه، شاید حالا یکم بهتره. منظورم وقتی که به پول برسم، چون به محض اینکه به پول برسم خرج چیزایی میکنم که باز میخوام کلا تفاوت بده به ویدیو، چه در متنشون چه در ادیت چه فوتیجی که نگاه میکنید. و خب و آره میدونم من پول دستم بیاد خب میتونم قدم‌های کوچیک بردارم تا یهو قدم‌های بزرگ، و مسئله این نیستش که مثلا چون تو ذهنم قدم‌های بزرگه پس فعلا کاری نمی‌کنم چون جاشو پر نمی‌کنه یوتیوب، یا مثلا قدم‌های کوچیک. نه صرفا بحث اینه که من هر چی پول دستم بیاد سعی کنم در راستای همین مسیر خرج کنم. یه ذره بد جواب دادم حس کنم این سوال آخری یه سری جواب، ولی خب دیگه حالا یه سری سوالا هم که مثلا همیشه مسخره بازی یا شخصیه که مشکلی ندارم با جواب دادنش اون شخصی ها، ولی خب بعضیاشون رو قبلا جواب داده بودم سر همون نمیگم، بعضیاشون رو الان نمیخوام دیگه. حالا نه سایز دیگه هم که پرایوت جواب میدم. دیگه چی میمونه؟ رابطت رو چیکار کردی؟ هیچی، اومدم بیرون عزیزم. یا وقت خیلی زیادی رو گذاشتم برای حل کردن مشکلات روانی خودم و حتی کمک کردن به طرف که آقا کجا تو ریدی کجا من، اینا رو فیکس کنیم، ولی رابطه رو نه. این همینقدر به نظرم کافیه دیگه، بیشتر از این نیازی نیست بدونید. یک سری سوالا رو هم دارم نگاه میکنم ترجیح میدم به شخص به خصوص جواب بدم، نه اینکه چیز پرایوتی ها مثلا در رابطه با نقاشی و گیم دیزاین و 3D مدلینگ و این چیزاست، ولی خب جوابی که به شخص میتونم بدم با اطلاعات قبلی که داره طرف با ویدیو خیلی فرق میکنه که مثلا همه چیزو باید بچینم و توضیح بدم. سوال آخری که میمونه اینه که اگه به خود 15 16 سالت میتونستی یه گیم بدی بازی کنه چی بود که هم سرگرم شه هم چیزی یاد بگیره؟ والا حقیقتا هیچی، به خاطر اینه که من 18 ساله هم گاو بود، یعنی چه برسه به 15 16 ساله. و برخلاف تصور که توی اون نگاه اول اینه که آقا اصلا ممکنه طرف چیزی یاد بگیره، من اتفاقا میترسم از اینکه چیزی یاد بگیره اون شخص 15 16 ساله، توهم دانش بگیره یا واکنشش نسبت به اون دانش یا حالا هر چیزی که هست کلا توی یه مسیری بندازتش که همه چیز رو عوض کنه. و کلا گفتم اینو قبلا که از لحظه‌ای که اصلا من به این چیز رسیدم خیلی چیز عجیبی واسم بود و هر موقع میگم هنوز واسه چیز سخت هست، هنوز میگم که من اگر عقب برگردم هیچ بلایی که سر خودم اومده یا خودم سر بقیه آوردم رو تغییر نمیدم و این چیزی که الان هستم و تلاش میکنم باشم برام مهمتره تا گذشته. هرچند که بازم میگم خیلی سخته گفتن این حرف، چون یک سری چیزا هست که بیشتر از 10 سال اذیتم میکنه و میتونست اتفاق نیفته و وحشتناک هم بودن، چه بلاهایی سر خودم اومده چه سر بقیه آوردم در اون اوج حرومزادگی و ولی خب چی بگم، اگه اینطوری بگیم که آقا اگه شما چیزی رو تغییر بدی هیچی عوض نمیشه، که خب نشدنیه، ولی خب این فانتزیه دیگه، به این چیزا فکر میکنیم هر از گاهی، یا حداقل نتیجه حتی بهتر میشه به نسبت شرایط الان، نه از نظر مالی یا از نظر شدت دادن به چیزی که اتفاقا الان هست. شاید از آینده براش لوک بک رو میبردم، حس میکنم خیلی نیاز داشت همچین چیزی رو ببینه
یا هرچند بس بازی بود، یا بیفور یور آیز رو بازی کنه. اگه من باز دوباره یه اثر دیگه بخوام بگم، شاید حتی وینلند رو بخونه. نمیدونم، هر چیزی که از خشمم بیشتر کم میکرد و زودتر میفهمون که والا بلا با تمام بدبختیاش اوکیه و والا بلا اوکیه که شما سنسیتیو و مهربان باشی و هر برچسبی که بهت میخوره خودت رو تغییر ندی تا خودت رو نزدیک به تصوری از اون چیزی کنی که جامعه یا هر چیزی از تو میخواد. اوکی اون چیزی که هستی، چه چیزای دوربرت حتی بعضی موقع ها با اینکه فاکتاپن، چه شخص خودت که میخوای فلان سبک زندگی رو داشته باشی ولی به نظر آنورمال میاد. چرا گاتس همون اول گریفیس رو نبوسید که بریم سر خونه زندگیمون؟ حالا بین اون سالایی که حالت جوک و شوخی طوری داشت، این واسم خیلی جالب بود، چون بخاطر اینکه با خیلی صحبت کردم متوجه اون لاف تراینگل نشده بودن. اون هیچی، با توجه به اینکه این چیز مطرح شد گفتم فرصت استفاده کنم سریع بگم تو ادیان به عشق ما بین خدا و شیطان و اون شکلی که رابطه‌شونه توجه کنید. بعد دیویل من کرای بیبی هم ببینید. بعد اینا رو بچسبید به برزرک. نمیخوام چون اینجا اسپویلی بگم دارم خط میدم، وگرنه نیاز به خوندن دیویل من هم نیست حتی به نظرم توی یه لولی برای فهمیدن اون چیزی که مد نظرمه. ولی خب این راهی که پیدا کردم و تجربه اون اثر و فهمیدن اون شکل رابطه، حالا عشق مثلا خدا و شیطان اگه بگیم، همیشه دیدم به جواب میرسونه ملت و سر اون شکل رابطه‌ای که سه جا انگار گریفیس و گاتس دارن، کجاها اینا کنار هم قرار میگیرن این حرفا و کمتر نیاز میشه سه جا توضیح بدم. حالا شاید بعداً ویدیو کردم ببینیم چی میشه، ولی گفتم خیلی ریز به این قضیه اشاره کنم، چرا که نه. دیگه همین عزیزان، اینکه چقدر طولانی یا چقدر کوتاه یا چقدر چیز میز رو خوش جا نداده یه بخش مربوط میشه مشخصا به خودتون. اون خب باید میپرسیدید که من جواب میدادم. بازم میگم همین یه سری از این بحث ها هم، یه سری از این صحبت ها و سوال ها هم از دل بحث ها من در آوردم. من مشکلی ندارم راجع به خیلی چیزا صحبت کنم و حتی بعضی موقع به طرز احمقانه دلم میخواد که یکی فلان چیز به خصوص رو بپرسه تا بهونه‌ای داشته باشم راجع بهش صحبت کنم. ولی اینطوری نیستش که بخوام ویدیو کوئسچن انسر سالیانه رو بکنم سشن تراپی و شروع به تخلیه خودم بکنم. صرف حقیقت چیزهایی که مربوط به سوال هاست رو بتونم درست کنار هم قرار بدم و اون تعادل رو داشته باشم و جواب بدم کافی است. حالا سوال ها چه مربوط به چیز زندگی شخصی باشه، چه خیلی پیچیده باشه، چیز فان و خلاقانه و سرگرم کننده باشه، هر چی، چه بازم حتی در رابطه با محتوایی که دوست دارم یا ندارم. من خیلی عذر میخوام بابت اینکه با این صدا و انرژی دارم براتون ویدیو رکورد میکنم، ولی هی دارو آمپول اینا و اصلا هیچ کمکی نمیکنن مثل اینکه، و یکم زیادی داره طول میکشه، منم تو مخم میره. مثلا همین اینطوری بودم که این ویدیو رو حالا برسونم، یه سری ویدیو که مثلا شاید نمیدونم بگم جدی‌تر، گرندتر، هر چیه، اونا رو یکم صبر میکنم حالا خوب شه. بعد چیز دیگه ای نمیمونه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. سوالی هر چیزی مربوط به همین 2024 2025 یعنی جلوتر حتی مثلا یا چیزای قدیمی تر بود بگید، من تو کامنت جواب میدم. یه سری سوالا هم شاید انقدر به نظرم جالب اومد که مثلا حتی 1 سال بعدم میشه جواب داد و مثلا 1 سال بعد دوباره جواب میدم. چیز دیگه ای نمیمونه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.